بسم الله الرحمن الرحیم. خب بازم با ویدیو سوم همین لکچر ششمتان خوش آمدین. قسمی که در ویدیو پیشتر در همین لکچر ما اپریشن اپدیشن انجام دادیم. حالا میخوایم که با استفاده از همین پیریو متد اپریشن اینزرشن هم انجام بدیم. به خاطر از این من اینجا در همین پیج بعد از این یک تیبل فرم میکنم و میخوایم که یک فرم دیزاین بکنم تا که از طریق از او با استفاده از پیدیو ریکارد در دیتابیس انسرت کرده بتانیم. So I'll do the HTML part a bit quicker. اینجا به کمی تیزی بخش HTML ش کریت میکنم. قسم گفتم در آخر همین پیج یک دو تا بریک لاین میگیرم و بعدا میخوایم که یک تیبل بگیرم به خاطر زیگه اینجا فرم داشته باشم. ما امی پراپرتی امی و دیزاین امی تیبل از بالا کپی میکنم، فقط امی HTML پارتش کپی میکنم which is just the border and alignment and background color and all that. اینجا به این شکل و تیبل اینجا بسته میکنیم. if I save it and refresh it فقط این هیدر تیبل کپی کنم. این چیزایش تغییر میدیم. فرضاً من اینجا نوشته میکنم که insertion in PDO و ای رو را ما کار نداریم. so I'll delete it, save and refresh به شکل. حالا میخوایم که اینجا یک فرم دیزاین کنم که ما بتانم به این تیبل دیتا را از این پیج روان کنم. تالی ما فقط اینجا دمی دیتا را انداخته بودیم و او را سلکت میکردیم. انزرشن حالی اینجا یک فرم برای جور میکنم. so what I'll do is که اینجا ما یک رو را میگیرم به خاطر الاینمنت تا که زودتر شود و میخوایم که روی ما دو تا سل داشته باشه. مثلا یکیش برای لیبل، دومیش برای فرم الیمنت. و اینجا پیش از این رو ما یک فرم تگ بازو بسته میکنم. so I'll open up a form and I'll close it right here. درست است. اینجا فرضاً من نوشته میکنم اولا وقتی که ما انسرت میکنیم یک ریکارد معمولا آیدی را انسرت نمی کنیم به خاطر که آیدی اینت اینکریمنت است. نیم، فادر نیم، فون، ایج و جندر برای ما جور میکنم. فرضاً I'll say that name and then در سل بادی یک فرم الیمنت را جور میکنم. input type is equal to text, name is equal to txt std name و با می شکل اگر ای رو را من کپی کنم و اینجا پیست کنم، فرضاً برای فادر نیم فقط این نامش تغییر میتونم std f name. save and refresh به این شکل فقط یک برای الاینمنت یک قسم یک چیز گرفتیم. اگر باردر از این ما صفر کنم باردری تیبل then you will see it much clearly. refresh به این شکل میشه. درست است. برای نام و فادر نیم ساختیم. حالا میگم که برای فون نمبر، ایج و جندر یک سیت آف فیلد دیگه هم داشته باشم. so I'll create one other row و اینجا فرضاً نوشته میکنم age and this should be txt std age. با می ترتیب یکی بادی به خاطر phone number and the name of this text field should be txt std phone و یک روی بادی را کار داریم به خاطر جندر و اجاز با جای تکست فیلد از رادیو بٹن استفاده میکنیم به خاطر که در دیتابیس هم برای استور کردن جندر ما اینا ما گرفتیم. so the type should be radio, the name should be std gender and the value وقتی که چک میشه با دیتابیس باید value مل روان شود و اینجا پیش از این یک لیبل برش میتونم مل، بعد از این هم یک لیبل میتونم فیمیل و یک input field جور میکنیم و should be radio and the name should be same name برش میتونم به خاطر ازی که بینشان تنها یک در یک وقت سلکت شود و valueشان فیمیل میمانیم به این شکل. let me save and refresh
به شکل یک فارم تالی ساختیم. خب میگم که میل چکد باشه از اول. So I'll make it checked. Refresh. That's it. درست. حالا یک دو تا بٹن می سازم تا که من بٹن سیو بزنم می ریکارد ما سیو شوه. So I'll create another row و سل اول از اینجا پس میکنم. در سل دوم یک بٹن می سازم برای ریست و یک بٹن دیگه هم برای submit. And the value should be save record. Save and refresh. This is how I want it to do. خب اینجا ما یک سل همه قسم خالی میمانیم تا که الیمنت ازی پراپر شود، تا که بٹن زیر فارم بیا، یعنی زیر لیبل. یپ به این شکل. خب ای فقط یک HTML فارم جور کردن بود که زود جور کردم و در بین تیبل به خاطر فقط یک الیمنت گرفتیم. شما بهتر میفهمین که چه قسم یک خوب اینترفیس برای ازی دیزاین بکنیم. منتها حالی میخوایم که ازی فرضاً اگه اینجا من یک ریکارد میمانم that is Ali Khan, some age and some phone number and agenda. وقتی که من بٹن سیو میزنم این ریکارد ما باید سابمیت شوه به یک پیج و اونجا ریکارد ذخیره شوه. So what I can do وقتی که بالای سابمیت بٹن ما کلیک میکنیم این فارم ما را سابمیت میکنه، یعنی که مستقیما میاییم با فارم تگ و اینجا برای گفته میتونیم که با کجای پیج سابمیت شوه. اگر همه قسم خالی بانیم پس به همی پیج سابمیت میشه. این را ببینیم سیو، این کل ریکارد ما سابمیت شد پس به همی پیج. حالا شما میتونین در همی پیج همو کد نوشته بکنید. But what I want to do is که با یک پیج متفاوت به یک پیج دیگه را سابمیت کنم. اینجا باز ما میتونم که یک اکشن پراپرتی از این اسپسیفای کنم که این فارم اکشن بالای کدام پیج بگیره یا در کدام پیج میخوایم کد انسرشن نوشته کنیم. فرضاً اینجا میخوایم که یک پیج باشه به نام video insert.php. به اون پیج باید بره. سیو. حالا ببینید ریفرش. وقتی که ما این فارم سابمیت میکنم ما را با کجا میاره؟ video insert.php و او کل ریکارد ما در URL سابمیت میشه. مگم آری ما او پیج نداریم. So what I can do که ما او پیج حالی create میکنم. Control N and I'll save this page با می نام video insert.php. Let me just save it and get back. حالی ببینید ما که فارم سابمیت میکنم با این پیج ریدایرکت میشم که می حالی نو ساختم video insert.php و کلی فارم element ها یا فارم کنترل ها در URL اینجا برای ما با این پیج سابمیت میشن و روان میشن. Which is not a good practice because these are visible to the user. با یوزر و با مردمی ویزیبل هستن. ما معمولا نمیخوایم که دیتای فارم ما وقتی که با یک پیج سابمیت میکنیم و روان میکنیم اینجا کس دیده بتانه. So what I can do که اینجا ما دامی فارم تگ آمده وقتی که در اکشن پراپرتیش پیج برش مشخص کردم، متدش هم مشخص کردم میتونم که میخوایم با طریقه پست ای ریکاردا باید بو پیج برنه با طریقه گت تا که دیواری یا معلوم نشن. حالا ببینین ریفرش میخوایم که یه ریکارد سابمیت کنم. سیو با پیریو انسرت پیج ما ریدایرکت میشم. ریکارد هم اینجا سابمیت میشه but I am not seeing it in the URL. درست است؟ شما طریق فرق گت و پست البته در پروگرامینگ وان خوانده اینجا زیاد مختصر ذهن نمی‌کنیم. سو اگر مختصر بگویم ما که ریکارد سابمیت میکنم ریکارد ما برزی پیج سابمیت میشه. اینجا ما باید چی کنم؟ او ریکارد بگیرم در و در با دیتابیس روان بکنم. کاری ما اینه قدر است. سو ما یک ریکارد یکی از این فارم الیمنت ها را اینجا میگیرم و در ویریبل میندازم. از اونجا ما فرضاً std نیم روان کردیم و به طریقه پست چون گفتیم so what I should do is $_post و بعدا نام تکست فیلد ما نام تکست فیلد چی مانده بودیم txt std name. به شکل چی میکنه او فارم که اینجا سابمیت میشه از او فارم تکست فیلد که نامش txt std name باشه $_post مطلب ولیوش میگیره و دی ویریبل std name میمانه. با همین شکل کلی ولیو ها را از کلی تکست فیلد ها ما گرفته میتونم. فور ایگزامپل txt f name مساوی میشه به
$_post, which is a super global and collects form data aga kas name forma $_post and stTXT نام تکس فیلدی که از اون میخوایم ریکارد بگیریم نام تکس فیلدی که جایی که نام پدر نوشته میشه txt stdf name است با می شکل stdh بود دیگه فیلد so $_post and txt stdh و بعدا هم std phone بود that should be $_post و نام تکس فیلد ما که بود txt std phone و آخر هم جندر بود که از رادیو بٹن می گرفتیم std جندر مساوی می شود اینجا باید اندرسکور باشه $_post and I want to get the value of std gender by شکل let me just confirm these names txt std age txt std phone و ای هم std gender which is almost correct خب این ریکارد ها را که ما گرفتیم این ولیو ها را ما از این فارم کلیک کردیم از این فارم در داخلی پیج حالا میخوایم که کویری خود کانسترکت کنیم و این ولیو ها را روان کنیم حالا به خاطر از اینکه کویری رن کنیم ما اگین چی را کار داریم کانکشن را کار داریم so what I can do که ما این پیج کانکشن را باید در این پیج هم اینکلود بکنم that is که من include فانکشن PHP را کال میکنم و از اینجا من نوشته میکنم که نام پیج ما که میخوایم کدش اینکلود کنم videocon.php است درست است نامی پیج ماست جایی که کد کانکشن گرفتیم حالا میتونم که object ایزی کلاس در داخلی پیج ما جور کنم اینجا یک object جور میکنم فرضاً video obj is equal to new نام کلاس ما videocon و میخوایم کانکشن بگیرم so $_con مساوی میشه بالای می کانکشن یک متد کال میکنیم videocon و متدی که کانکشن برای ما ریترن میکنه با نام makeCon است which is this method درست است حالا کانکشن ما اینجا دیگه کان وریبل داریم کویری خدا باید جور کنیم کویری را قسمی جور میکنیم که فرضاً insertion کویری ما مساوی میشه insert into نام تیبل ما چی بود student registration insert into student registration اول نام کالم هایی که میخوایم انتر کنیم بعدن values keyword و بعدن values clause و بعدن value آریجا برش پاس میکنیم خب اینجا کالم هایی که میخوایم insert کنیم چی هستن std name همه قسم دقیقا باید اینجا نوشته کنیم std name بعدن stdf name و std phone and then age and then std gender به این شکل و اینجا هم ولیو را پاس میکنیم خب قسمی که ما پیشتر چند باری گپا گفتم اگر بخوایم دایرکتلی ما همین وریبل ها را پاس کرده میتونیم but not a secure way به خاطر که در کویری ما مستقیما یوزر اینپوت الاو نمیکنیم so what I can do که اینجا یا از positional parameter استفاده کنم یا از named parameter درست است فرضاً ما از positional parameter استفاده میکنم میگمش که value std name ما روان میکنم کاما برای std f name هم یک positional parameter میمانم کاما برای phone number هم کاما برای age هم کاما و یکی هم برای gender that is how we do it درست است 5 ولیو باید روان کنیم اینجا 5 تا پوزیشنال پارامتر را ما ماندم حالا این کویری را ما پرپر میکنیم so what I can do is که $_stmt for statement is equal to بالای کانکشن ما این کویری را رن کرده میتونم $_con and then prepare which will basically prepare this query for us این کویری را ما برش پاس میکنیم $_finest query درست است این کویری سکن میشه کامپایل میشه و دیگه stmt ذخیره میشه حالا میخوایم که اکزیکیوتش کنم و برزی پارامترها ولیو پاس کنم so what I can do is که $_stmt execute method
رو اکزیکیوت میکنه. اکزیکیوت. درست است. اگر اینجا در کویری ما پارامیتر نبود then that's fine. با همین شکل اگر ما ران کنیم کویری اکزیکیوت میشه. مگم حالی چون پارامیتر وجود داره ما تنها به این اگر اکزیکیوت کنیم this won't work. We have to pass the parameters تا که کویری کمپلیت شود. حالی پارامیترها را که ما پاس میکنیم چون پوزیشنل پارامیتر گرفتیم ما از یک ایندکس ارے استفاده کرده میتونیم. درست است. به این شکل و همین سیکونس ما باید تعقیب کنیم، یعنی که این سیکونس اینجا اولا ما باید ویلیو برای کدام فیلد پاس کنیم؟ student id. اینجا در این اره اول باید همو سیکونس ما تعقیب کنیم که ما ویلیو std اره را که در std name که در std name ویریبل ذخیره کردیم میرا پاس میکنم کاما. دوم پوزیشنل پارامیتر برای چی جور کردیم؟ برای stdf name. در این اره دوم ویلیو که پاس میکنم باید که نام پدر باشه which is stored in this variable $of stdf name. با می ترتیب سیوم پوزیشنل پارامیتر که جور کردیم برای چی است؟ فون نمبر است و فون نمبر ویلیو شما در std فون ویریبل ذخیره کردیم که اینجا در پوزیشن سیوم ما باید پاس کنیم $of std. با می ترتیب بعداً std age می آید $of std age و بعداً هم std gender می آید $of std gender. execute method این ویلیو را در از بجای ای پارامیتر را جابجا میکنه و کویری ما را رن میکنه. وقتی که کویری رن میشه ما چی میکنیم؟ یا یک ایکو مسیج نشان میدیم یا فرضاً میگم که پس ریدایرکت شوم با می پیجی که ما ببینیم که ریکارد ما در تیبل اپدیت میشه نمیشه. سو اگر کویری سکسسفول رن میشه if this then ما بگم که پس ریدایرکت شوم header location و نام پیجی که میخوایم با او ریدایرکت شویم چی است؟ studentsrex.php studentsrex.php. let me just save و اگر نمیشه so I'll just put an else part. اینجا ما میتونیم که try catch block اگر گرفته باشیم exception را پرنت کنیم و یا اگر در کویری مشکل باشه ما میتونیم error ایجا پرنت بکنیم die method را کال بکنیم or I can just echo out فرضاً query error. save and now refresh. حالی بی فرضاً من یک ریکارد انتر میکنم that is Waliullah son of Ali Khan فرضاً age is 25 and the phone number is something like this male and save record. We have a problem. PDUCon and line number 11 undefined variable PDUCon. The line number 11 ما چی کردیم؟ $of PDUCon call کردیم. This is not the name of the object, it is the name of the class. ما باید این method بالای object call کنیم which is PDUOBJ. Save and get back. Now if I click on the save button we have another problem. stdf name variable is not defined. Where in PDU insert line number 16. The line number 16 اگر ما میبینیم stdf name variable نیست. ای چی است؟ اینجا variable که ما داریم stdf name به این شکل است که nش کپیتال است. درست است؟ So the proper variable name is stdf name. This one. دقیقاً این ویریبل میخوایم اینجا پاس کنیم. این دیگهشان انشالله که درست هستن. سیو میکنم و بعداً پس میریم ایرا انسرت میکنیم. ریکارد انسرتید ببینید ولی ای انسرت میشه. فرضاً اینجا من نوشته میکنم که حسینه and father name Ali Gul, age فرضاً 22 and phone number some phone and gender female. Save. You will see the record right here. به شکل شما میتونید که با استفاده از PDU prepared statement method ریکارد اینسرت کنید. خب حالا اگر میخواین فرضاً یا چی باشن از بجای پوزیشن پارامیتر که اینجا تریک کردنش سخت است نیم پارامیتر باشن you can create individual
key name values and then assign an array وغیره قسمی که در ریکورد پیشتر کرده بودیم you do that. دیگه یک کاری که ما دو کار اپدیت است. کار اپدیت شما معمولا کردین قسمی که ما دیلیت کردیم وقتی که اپدیت کلیک میکنم وایدی را پاس میکنیم ریکورد میگیریم یک فارم نشان میدیم بعدا فارم سابمیت میکنیم کل کدش به همین طریقه است فقط کویریش تغییر میکنه که از باجه انسرت کویری ما اپدیت کویری اپلای میکنیم بالای شما پرکتیس بکنین و اپدیت شما بکنین and rest is all of the same باقیش کلشان همه قسم سیم هستن زیاد کدام فرق نداره. خب این کارا را که ما کردم اگر شما فکرتان باشه و شما شاید فکر کرده باشین که با طریقه بهتر کردن میتونین فقط ما به خاطر از این بیسیک کردم و به خاطر هر اپریشن یک جدا پیج ساختم اینجا ببینین پیریو انسرت ای پیج ساختیم پیریو دیلیش ای پیج ساختیم به خاطر کانکشن خب معمولا بد نیست خوب است و منتها اینجا به خاطر شو اند دیلیت کلش پیج ساختیم شما میتونین این کل کارا را مطلب ای اپلیکیشن لاجیک انسرشن دیلیشن اپدیشن در و خود کانکشن در یک پیج انجام بدین یک طریقه است و یا اگر شما میخواین که مکملا به شکل ابجکت اورینتد پیج برین که به خاطر هر یک انتیتی یک کلاس دیفاین کنین در اون کلاس کالمایش به شکل پراپرتیاش بگیرین و اپریشن انسرشن اپدیشن دیلیشن به شکل میتد بگیرین so you can go object orientedly او کانسپت object oriented اپلای کنین منتها این طریقه پیدیو سیم می باشه فقط جای کد و فایل کد این فرق میکنه که شما نظر به کدام کنونشن رو استفاده میکنید. درست است. That is upon your own creativity and initiativity. That's it for today. Keep practicing and we'll see you next class.